میخوای غذای گدا رو بخوری؟ نه از گشنگی میمیرم ولی اینو نمیخورم. بابا جون زود باشین، بلند شین، قوی باشین. نمیتونم ببینم اینطوری مریضین. بابا اگه مثل قبلا قوی نباشین اون وقت منم ضعیف میشم. دیگه این حرفا رو نزن مریم. با دیدن تو نیروی دوباره میگیرم. وقتی تو رو میبینم بهت افتخار میکنم که دختر من انقدر قویه و انقدر صبوره که میتونه با شرایط سخت بجنگه. اگه میخوای من حالم خوب بشه از همینطور قوی بمون مریم. دلیل قوی بودنم شمایی. خاله باید توی خونه هم مواظب شوهر خاله باشید. باشه مواظبش هستم پسر. چیزایی که دکتر گفت تو همشونو با دقت شنیدی درسته؟ بله همه دستورات دکتر رو بهتون میگم. برای کدوم گناه هم دارم مجازات میشم؟ یه عالم پول و ثروت داشتم، همشونو از دست دادم و بدبخت شدم. چرا؟ خدایا چرا با هم همچین کاری کردی؟ چرا؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.